اومدیم به یه سفر دیگه، اومدیم به ترکیه. بالاخره ما رسیدیم به روستای من، سیا ویلیج. این منظره تقدیم نگاه زیبایتون. صبح همگیتون بخیر باشه. اومدیم الان داخل ترمینال کشتی، مسافربری سوار کشتی شیم، بریم به سمت ازمیر. و اینکه الان اینجا یه کنترل پاس داشتون رو رد کردیم، بلیط‌ها رو چک کردن و الان توی محوطه مثل سالن انتظار نشستیم که کشتی بیاد و بریم سوار شیم، بریم امروزمون هم آغاز کنیم. با باشید. پشت همین ساختمان اونجا که ماشین مشکی پیچید، همینجا هتل ما بود. همینجا روبرو اون کشتیه که هستش، هتل ما همونجا بود. داره لنگر کشتی رو میکشه بالا. ما که زنجیر کلا اومد بالا، اون چرخه رو میچرخونه که قفلش کنه. خب بالاخره بعد از ساعت‌ها تو راه بودن و تو اتوبوس بودن رسیدیم به پاموکاله. من اشتباهی کردم، صبحی گفتم که میریم ازمیر، منظورم بودروم بوده. از جزیره کاس ما رفتیم به سمت بودروم که 1 ساعت طول کشید و بعد دوباره سوار اتوبوس شدیم و اومدیم به اینجا پاموکاله. تو منطقه جنوب غرب ترکیه میشه اگه اشتباه نکنم، جنوب غرب ترکیه است. حالا بریم اینجا رو ببینیم و یه سری توضیحات هم بهش بدم. در اینجا پاموکاله یا همون قلعه پنبه‌ای که این رسوبات آهکی که میبینید بر اثر گذشت هزاران سال، اون واکنش‌های شیمیایی به اون آبای معدنی که شامل کلسیت بوده باعث شده که این تراسای خوشگل سفید ایجاد بشه. و قبلا اینجا به خاطر اون وجود همون چشمه‌های آب گرم و اینایی که داشته جزو یکی از مکان‌های درمانی حساب می‌شده و بعدها مورد توجه یونانی‌ها و رومی‌ها قرار می‌گیره. یکی از همسفرهای ما، یعنی یه خانم آقایی که از همسفرامون تعریف می‌کردن که یعنی داشتن با هم صحبت می‌کردن اینجا که سال 1974 اومد به اینجا و اینجا کل این 3 کیلومتر کلاً سفید بوده و آب از اون بالا در جریان بوده که الان میگفت کلاً اینجا متفاوته دیگه، اون شکلی نیستش که قبلاً ما دیدیمش. خشکه، یعنی حس کردم که مثلا مثل نمک بشه دستت بهش، ولی نه، خشکه در واقع همون آهک خشک شده میمونه. Ja, mach ich so. Ja, die schickst du mir dann auch. Ja. Ja. Ich gebe dir die Channel. Ja. Kannst du dort gucken. Ja. یکی از همسفرها گفتش که داره ویدیو حرفه‌ای میگیری، باید این ویدیوها رو به منم بدی. گفتم که آدرس کانال رو میدم، حتما برو اونجا نگاه کن کل سفر رو. اینجا نزدیک یه منطقه هستش به نام یه شهر باستانی دیگه است به نام هیراپولیس که نزدیک همین تپه های پاموکاله است. نمیدونم اینجا مشخص باشه یا نه، تو آبش ماهی هستش، میبینید تو تصویر، نمیدونم مشخص هست یا نه، ولی اینجا پر ماهیه. جوی کوچیکیه که از اون آبی که از اون بالا می آمده باقی مونده. حتما انقدر نبوده که همچین وسعتی رو ایجاد کرده، ولی خب چیزی که الان باقی مونده همین یه جو باریک است، بوق کارمندی است. اومدم این بالا که این آبگرم طبیعیه رو، آب معدنیه رو دست بزنم ببینم چجوریه. و دیدم سرده، گفتم چجور آب گرمی؟ بعد میگن خب بخاطر یه مسیر طولانی رو طی میکنه برسه اینجا، واسه همین سرد شده. البته هوا هم سرده دیگه. حالا ما انقدر گرم و سرد شدیم که دیگه تیشرت پوشیدم، دیگه ترجیح دادم که هی کاپشن نپوشم، تیشرت رو پوشم. اینجا دقیقاً نشون میده که مثلا این رنگ سفیده بهش مونده و این رسوبا بهش مونده.
رسوبای آهکی. این شاخه‌های این درخته که افتاده تو آب رنگاش همه سفید شده تو کل این مسیر. یه چیز جالب و همین همسفرم تعریف کرد، میگه که اون موقع سال 74 میگه اومده بودیم، اون موقع میومدن این محلیای اینجا میومدن یه سری ظرفای سفالی رو میذاشتن توی آب. قبلش میومدن اون جایی که میخواستن یه شکلی یا طرحی در بیارن با چسب چیزی میچسبوندن که این رنگ سفیده بهش نگیره. بعد میومدن میذاشتنش تو این آبه، بعد این رنگ سفیده اون ظرفه رو میگرفته، بعد اون چسبا رو میکندن، اون طرحه از توش در میومده و بعد میومدن به توریستا میفروختن اینو. یا مثلا میگفتن از آنالیا حالا این منور که میگفت میومدن از اینجا خرید میکردن خود ترکای اینجا، یا به توریستای دیگه خارجی ها میفروختن. میگفت این کار رو تو قبل از کریسمس انجام میدادن. خب دیگه کم کم بریم به سمت هتل یه استراحت بکنیم، بعد ببینیم برنامه چیه، یا بقیه برنامه واسه فرداست یا برنامه واسه امروز هست. خواب بودم داشت توضیح میداد واسه همین نمیدونم، فقط میدونم که الان میریم هتل. تا بعد وسایل گذاشتیم تو اتاق، حالا باید بریم تو لابی که از اونجا بریم یه نمایش رقص درویشا رو نگاه کنیم و بعد دوباره برگردیم هتل یه شامی بخوریم و رقص شکم بلی دنس دارن اینجا. اگر فیلم قبرس دیده باشید تو قبرس 2 آخرش یه بلی دنسی هستش در حد چند دقیقه. خسته نباشی دلاور، خدا قوت پهلوان.